کمال بقیه‌اش رو تقسیم کن، من میرم داخل. الو؟ داداش دیگه کسی رو نفرست. ایشونو بفرست. بفرمایید. آب لطفا. آب براش آب بیار. چشم آقا. یه لیوان آب بفرستید. بازم پول نیاز دارید؟ پول نقد تموم شد، فردا بیایید. شوهر من سرطان ریه داره. برای درمانش هیچ پولی نداریم. اون توی وضعیت خیلی بدی و حالش اصلا خوب نیست. شما کی هستین؟ داداشت به همه آدم و دنیا داره صدقه میده و کمک میکنه. بهش بگو به منم کمک کنه. میتونید فردا بیایید. اون کی بود؟ این زن